درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 18. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخار وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. دایره ادبی خطلان زمین در عصر 19 و ابتدای عصر 20 شاعران زیادی را به کمال رسانیده است. اکثر آنها در بخارا تحصیل کرده سپس به زادگاه خود برگشتند و به حیات ادبی خطلان وارد گشتند. ناصح کولابی، حاجی حسین کنگورتی، رحیمی، حاجی محمود خواجه بلجوانی، ملا رجب، میرزا قدم مجرم راغی، مزراب خان خاطری و باز بسیار دیگران از آن جمله اند. این شاعران در رشد و تکامل ادبیات این دوره حصه بی‌نظیر خویش را گذاشته با آثار گرانبهای خود در بلند بردن ذوق معنوی اهل جامعه تأثیر مثبت رسانیده اند. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او به واسطه نام پدرش ملا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کولابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین ملا امان نام کولابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. چگونه در نظری جلوه‌ی تو منظورم که همچو آینه از چشم خویش مستورم. به گفتگوی توام رشک دستگاهی کلین ز تاب آتشی شوق تو غیرتی تورم. رضا به کشتن خود کس نمی دهد، لیکن اگر رضای تو باشد بیا که معذورم. چنان به یاد تو در خاک می تپم گویی که در محیط عمل ماهی سقنقورم. ز شور گریه من گر تو را حذر بودی
چرا ز خنده نمکسوده بناسورم؟ غم و نشاط جهان توأمند معلوم است، ز اتفاق سری سال و ماه آشورم. اگرچه شهره به شاهینیم، ولی شاهین ز دست چرخ گرفتار چنگ عصفورم. کی بود یا رب که جا در وادی سلما کنم، تا تسلا دیده را زان خاکی نور افزا کنم. چند باشم در هوایش ذره پیمایی حضیض، در قیاس آراییش تمثیل استقرا کنم. شوقم استدعای آن دارد که در بزم حضور راز دل در حضرت جانان خود افشا کنم. افکند شاید که ناگه یک نظر بر حال من، زین سبب خود را به حرف شعر پنهان جا کنم. همچو موسیقار شاهین دم بدم از ساز شوق، میزنم بالی به خود تا آتش پیدا کنم. در عشق از این زیاده چه تدبیر می کنم؟ یعنی که تن حواله به تقدیر می کنم. فارغ نیم ز ناله پنهان و آشکار، این ناله را گهی بمو گه زیر می کنم. خورشید و ماه می چکد از نو که خامم، هر جا حدیث روی تو تحریر می کنم. یک شمع ناز جلوه تو آورم به فرض، چندین هزار آینه تقریر می کنم. شاهین ز طبع روشن و بخت سیاه خویش، صبحم ولی به شام تباشیر می کنم. شبی که یاد ز وصلی تو ماه پاره کنم، ز اشک خون شده دامن پر از ستاره کنم. ز آسمان به سرم گر ستاره بارد سنگ، گر از کنار تو ای مه دمی کناره کنم. به بام دیر قدم میزنم چی زور مرا، که بهر زود روم جای
در مغاره کنم. ز قرقیوز بچگان خاطرم گرفته چنان، که اختیاری زن از مردمی هزاره کنم. تهی تقاره کنی محتسب گناهی مرا، وگرنه عیب تو را چوب بر نقاره کنم. تو خود ز خانه نیایی برون، من از لب بام نظر به سوی تو چند از پسی تواره کنم. دلم به تاب و تنم در تب است حیرانم، به این دو درد در این بی کسی چی چاره کنم. بجز فراق تو داغم نمی دهند نشان، به یاد وصل تو هر چند استخاره کنم. 1000 سال فزون عمر بایدم شاهین، که تا یکی ز هزاران غمش شماره کنم. تا نظر بر روی آن خورشید منظر می کنم، همچو ابر از گریه جیب و آستین تر می کنم. گفتم از بیچارگی کامم دهد آن مه نداد، بعد از این با او رهی آلفتگی سر می کنم. مقصد از بوس و کنارم امتحانی بیش نیست، گر شود این هر دو حاصل فکری دیگر می کنم. گفته‌ای پنهان بیا شبها، بگویم از رقیب نیست باکی، گر ببینم جامه بر سر می کنم. دارم از دوران سری چون گوی در چوگان عشق، تحفه سمی سمندی آن دلاور می کنم. من که دارم چهره همچون زر و اشک چو سیم، کافرم گر یاد سیم و پیشه زر می کنم. گفتمش حسن تو بر خورشید پهلو می زند، گفت اگر خورشید را با خود برابر می کنم. هرچی دوران در کفی من می نهد وجهی معاش، صرف راهی شاهد و مینا و ساغر می کنم. چون هلالم جز لبی نانی نمی بخشد سپهر، چند کوشش از پی رزقی مقدر می کنم. من که خود آسودم در سایه سرو قدت، طعنه بر بالای شمشاد و صنوبر می کنم. غیر یأسم حاصلی شاهین نمی بخشد، چرا هر تمنایی که در خاطر مقرر می کنم.
به کنج مدرسه تا چند قیل و قال کنم. ز خاکی میکده آن به که کسب حال کنم. دمی که مونس جانی منی هنوز کم است، دعای جانت اگر 100,000 سال کنم. گشای پرده ز رخسار و جان من بستان، که آهی واپست از وقت انتقال کنم. مکدر است دلم به حضور جلوه تو، بیا که آینه پردازم و مثال کنم. مرا فشار گلو بی خراش حیرت نیست، چو سینه درد کند لاجرم سؤال کنم. دهان خود نتوانی ز آفرین بستن، اگر به گوش تو آرایشی مقال کنم. پری گشایم اگر در هوای او شاهین، جهان که هرچی در او هست زیر بال کنم. دم بدم از گریه فکری دردی دیگر کرده ایم، نیش مژگانی به یادی زخم دل تر کرده ایم. نیست بی فرسود سعی اندیشه تحصیل جاه، آبله گشتیم تا سامان افسر کرده ایم. ما ضعیفان را شکست آخر خماری بی خودی، گردشی رنگی که در بزم تو ساغر کرده ایم. ناتوانی ها پناهی ناتوانان بوده است، ما هم اکنون تکیه بر پهلوی لاغر کرده ایم. در عروج رتبه شاهین عاجزی در بار ماست، بی پر و باری مگر پرواز برتر کرده ایم. منم که رشک برد عقد لؤلؤ از سخنم، بدین سخن همه دم دم ز خوبی تو زنم. نمی رسد دهنم داغمی مبارک رو، به چشم خود که تو را دیده است بوسه زنم. نیم به کوی تو ای نازنین غریب، که من به دوری تو غریبم اگرچه در وطنم. نهادم به کف دست خویش نقدی روام، بیا که در کف پای مبارکت فکنم. ستمگری که جفا وضع و خوی اوست تویی، ستم کشی که وفا فکر و ذکر اوست منم. ز بعد مرگم اگر شست و شو کند غسال، بگو ز لطه صافی می کند کفنم. سخن به مهر و وفای
تو می کند شاهین، ولی چی سود که باور نمی کنی سخنم. من که از دایره اهل خرد بیرونم، دیدم روی تو لیلی و شزان مجنونم. ساقی عشق پی دفع خماری لبی تو، ایوزی باده به ساغر بچشاند خونم. بخت میمونی مرا بین که فلک چون لولی می دهد رقص به هر معرکه چون میمونم. صید افعی همه سازند به افسون، اما این عجب افعی زلفی تو دهد افسونم. با منی مهری جهانگرد بس است این دولت، که به دنبال تو چون سایه برد گردونم. من کجا و طمع وصل تو کردن باری، از تو بر بنده عتاب نشود ممنونم. وایزا نکته ز قانون و ورع کمتر زن، که منی ریند بس واقف از این قانونم. فتنه دهر کند قصد من از هر طرفی، که چرا نرگس فتان تو را مفتونم. نتوان شوست مرا چیرکی مذلت ز جبین، گر 200 من به مثل صرف شود صابونم. لا اقل قدر غزف پاره ندارد شاهین، در بها گرچه فزاید ز گهر مضمونم. قد برافراز که بالای تو را بنده شوم، رخ برافروز که سیمای تو را بنده شوم. لبی چون لعل خود ای مه به شکرخنده گشای، تا لبی لعل شکرخای تو را بنده شوم. یار من زلف سمنسا بنما حلقه من، حلقه زلف سمنسای تو را بنده شوم. جلوه کن ای تو سراپا همه شوخی همه ناز، که به هر جلوه سراپای تو را بنده شوم. نگهی بر من از آن نرگس شهلا انداز، نگهی نرگس شهلای تو را بنده شوم. ای مصفا تر از آیینه تو را ساید و ساق، ساید و ساقی
مصفای تو را بنده شوم. می ربایی دل شاهین همه از طرز ادا، دلبرا طرز اداهای تو را بنده شوم. از قدی رسا غیرت سروی چمنی، سروی ما با قدلک بگی سوسمنی، سروی ما با قدلک بگی سوسمنی. لبو دندان توی سر قدی سیمین بهتر از لعل بدخشان و دوری عدنی، بهتر از لعل بدخشان و دوری عدنی. لبی میگون تو از غایت سرخی که در نتام فرق نمودم زی عقیقی منی، نتوان فرق نمودم زی عقیقی منی. گفتم شان صفت پنجه بزرفی تو زنم، گفت بردم دل دیده چی سان پنجه زنی. گفتم شان صفت پنجه بزرفی تو زنم، گفت بردم دل دیده چی سان پنجه زنی، گفت بردم دل دیده چی سان پنجه زنی. بر سری کوی تو بگذار قرار گیرم، عمرها شد که ملولم زغمی بی وطنیم. جانان شاهی تو تی تبی مرا شور بشیرین سخنی، تو تی تبی مرا شور بشیرین سخنی. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 18 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.